سرخط مهمترین خبرها: تاجیکستان 187 میلیون قرضش را داد. حمله ایران به شهر صنعتی قطر و تهدید ترامپ و جزئیات سازشنامه تاجیکستان و روسیه برای تشخیص طبی مهاجران در وطن. سلام بینندگان عزیز، برنامه نویدی بامدادی است با آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان. امروز 19 مارس سال 2026 است. سال 2025 تاجیکستان 187 میلیون دلار قرض خارجیش را کم کرده است. وزارت مالیه تاجیکستان در گزارش اخیرش نوشته است به حالت 1 ژانویه سال 2026 قرض خارجی تاجیکستان 3 میلیارد دلار را تشکیل می‌دهد که به 17.1% مجموع محصولات داخلی برابر است. سال گذشته تاجیکستان اساساً قرضش را در نزد اکسیم بانک چین و از حساب یوروباندها کم کرده است. از جمله قرض دوشنبه از اکسیم بانک چین از 820 میلیون دلار به 737 میلیون دلار کم شده است. این بانک چینی بزرگترین قرض دهنده تاجیکستان می باشد. قرض‌های زیادی چین قبلا نگرانی‌های را به میان آورده بود. بر اساس گزارش وزارت مالیه تاجیکستان از 500 میلیون دلار مبلغ یوروباندها که برای ساختمان نیروگاه روغن جلب شده بودند 170 میلیون دلار آن را برگردانده است. باقی مانده 333 میلیون دلار دیگر باید امسال باز پس داده شود. ولی سال گذشته قرض تاجیکستان در نزد سازمان‌های مالی چون بانک جهانی، بانک آسیایی رشد و بانک اسلامی رشد کمی زیاد شده است. از جمله قرض کشور در نزد بانک جهانی از 364 به 379 میلیون دلار رسیده است. تاجیکستان امسال نیت دارد که از کشور و سازمان‌های خارجی 6.3 میلیارد سومانی یا قریب 680 میلیون دلار قرض گیرد. ولی نه همه سازمان‌های مالی جهانی حاضرند به تاجیکستان قرض دهند. از جمله اخیراً بانک آسیایی رشد تاجیکستان را به روی خط کشورهای شامل کرد که تنها به گرفتن گرانت حق دارند. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا اعلام کرد که حمله به میدان گازی پارس جنوبی ایران توسط اسرائیل انجام شد و ایالات متحده و قطر هیچ نقشی در آن نداشتند. ترامپ در شبکه اجتماعیش نوشت واشنگتن از این حمله اطلاع نداشت و قطر نیز کاملا بیخبر بوده است. رئیس جمهوری آمریکا هشدار داد که در صورت حمله دوباره جمهوری اسلامی به قطر، آمریکا میدان گازی پارس جنوبی را به طور گسترده هدف قرار خواهد داد. با گفته او اسرائیل نیز دیگر به این تأسیسات حمله نخواهد کرد مگر اینکه ایران اقدام تازه انجام دهد. روز 18 مارس معلوم شد که نیروهای اسرائیل به انشاءات‌های مهم استخراج گاز پارس جنوبی حمله کرده است. ایران در پاسخ به زیرساختارهای انرژی قطر و عربستان ضربه زد. شرکت دولتی قطر روز چهارشنبه 18 مارس اعلام کرد که حمله ایران به تأسیسات گاز در شهر صنعتی راس لافان خسارات گسترده در پی داشت. وزارت دفاع قطر اعلام کرد که ایران به سوی این کشور 5 موشک بالستیکی پرتاب کرد که 4 عددی را راهگیری و نابود شده است. راس لافان بزرگترین مرکز تولید گاز مایع در جهان است که 20% طلبات جهان را با این نوع سوزشواری تامین می‌کند. شورای فدراسیای روسیه پالاتای بالایی پارلمانی این کشور روز 17 مارس سازشنامه این کشور با تاجیکستان را راجع به تشخیص طبی مهاجران تصویب کرد. بر پایه آن اکنون مهاجران تاجیک می توانند پیش از سفر روسیه در خود تاجیکستان از معاینه طبی گذرند. نتیجه این تشخیص برای گرفتن اجازه کار یا پتنت در روسیه ضرور است. همکارم مرشاد سلیمانی متن پوره سازشنامه تاجیکستان و روسیه را آموخته خلاصه آن را قبل از برنامه با ما در میان گذاشت. نخست از ارشاد پرسیدم که تشخیص طبی مهاجران در تاجیکستان چگونه انجام می شود؟ درود بینندگان عزیز. سازشنامه تشخیص مهاجران در وطن ماه اکتبر سال گذشته در تاجیکستان امضا شده بعد تصویب از سوی پارلمان‌های دو کشور اجرای گردید. این سند قاعده‌های معاینه طبی شهروندان تاجیکستان اینچنین رساندن دیگر خدمات طبی را طبق قانونگذاری روسیه به تنظیم می‌آورد. اگر خلاصه کنیم اکنون در یک یا چند درمانگاه شهر دوشنبه نقطه‌های معاینه طبی باز می‌شوند که به تشخیص مهاجران مهنتی قبل از سفر آنها به روسیه مشغول خواهند شد. خدمت این تشخیصگاه‌ها پولکی است و با گفته سلام الدین یوسفی معاون وزیر تندرستی تاجیکستان 240 سامانی یا 25 دلار ارزش دارد. پرداخت مبلغ باید با پول ملی سامانی انجام شود. بنابر سازشنامه سند این معاینه طبی در حدود روسیه اعتراف می شود. در سازشنامه دقیق آورده شده است که تشخیص طبی قبل از سفر به روسیه تنها برای آنهای لازم است که با مقصد کار
به روسیه می روند. اما هنوز معلوم نشده است که نقطه های قبول تشخیص از مهاجران در کدام مرکزهای طبی فعال می شوند. روز 18 مارس در وزارت تندرستی تاجیکستان برای آزادی گفتند آنها چند مکان را به روسیه پیشنهاد می کنند و جانب روسیه مکانی گذراندن معاینه طبی را معین می کند. ترتیب کار مرکزهای طبی چگونه خواهد بود؟ آیا تاجیکستان به آنها امتیازی داده است؟ در سازشنامه چند بار ذکر شده است که نقطه های معاینه طبی پورا در اساس قانونگذاری روسیه کار میکنند. شروع از به کار گرفتن کارمند تا گذراندن معاینه طبی و نظارت کار این مرکزها بر اساس قانونگذاری روسیه عملی می شود. بر علاوه این تاجیکستان برای این مرکزها امتیازهای زیادی داده است. از جمله شهروندان روسیه که در این نقطه‌های طبی کار میکنند و کارشریکان آنها از پرداخت مالیات یا انداز آزادند. تاجیکستان اینچنین عهده‌دار شده است که برای کار این نقطه‌های معاینه طبی در دوشنبه بینای رایگان جدا کند. همچنین کارمندان این مرکزهای معاینه طبی به مخزن معلومات تاجیکستان درباره گرفتاران بیماری‌های سریعتی دسترسی خواهند داشت. تشکر از همکارم ارشاد. همساله حدود 1 میلیون نفر برای کار از تاجیکستان به روسیه می روند. مهاجران بارها از مشکل بودن گرفتن سند طبی در روسیه شکایت کردند. حالا معلوم نیست که با گذشتن از معاینه طبی قبل از سفر این مشکل مهاجران تا کجا کم خواهد شد. وزیر دفاع اسرائیل گفت اسماعیل خطیب وزیر اطلاعات و разведка جمهوری اسلامی در حمله‌های شب 17 و 18 مارس به ایران کشته شده است. مقامات ایران هم این خبر را تصدیق کردند. اسرائیل کاتس وزیر دفاع اسرائیل روز 18 مارس با اعلان خبر گفت شدت حمله‌های ارتش این کشور در ایران در حال افزایش و غافلگیری‌های مهم در همه جبهه‌ها در راه است. با گفته کاتس او و سروزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو به ارتش این کشور اجازه دادند که هر منصبدار بلندپایه ایرانی را به تصدیق علاوگی هدف قرار دهند. در جریان حمله‌های آمریکا و اسرائیل دوام 3 هفته اخیر بیش از 40 منصبدار و فرمانده ایران از جمله راهبری این کشور علی خامنه‌ای کشته شدند. روز 17 مارس علی لاریجانی دبیر شورای امنیت ملی ایران و همچنین غلامرضا سلیمانی فرمانده نیروی بسیج نیز کشته شدند. بخش یک روز تاریخ است که مهمترین تحولات تاریخی در روز 19 مارس را فرا می‌گیرد. 19 марти соли 2013 бо як тағйир дар кодекси ҷиноӣ ҷазо барои пулшӯӣ ва роҳҳои мубориза бо он таҳрир шуд. таҳрир бо талаби гурӯҳӣ татбиқи чораҳои молиявии муқовимат ба пулшӯӣ ё фатв анҷом гирифт. бар асоси он даромаде ки бо роҳи ҷиноӣ ба даст меояд ба нафъи давлат мусодира мешавад ва ҳадафи ниҳоии ин дигаргунӣ пешгирӣ аз сармоягузорӣ ба терроризм унвон шуд. 19 марти соли 2019 баъди раҳбарии беш аз 30 сола дар қазоқистони ғанӣ аз нафт Нурсултон Назарбоев бо ихтиёри худ аз мақоми президентӣ канор рафт ва ин мақомро Қосимҷомарт Тоқаев ба уҳда гирифт. дар чанд соли баъди ин таҳаввулот бисёр хешовандону наздикони Назарбоев бо ҷурми фасод ба ҷавобгарӣ кашида қудрати ӯ хеле коҳиш дода шуд. ва 19 марти соли 2022 Сардор Берди Муҳаммадов писари президенти собиқи Туркманистон дар ин мақом ба кор шурӯъ кард. интихоботи ношаффофу хилофи ҳамаи меъёрҳои демократӣ барои бунёди як ҳукумати худкомаи оилавӣ дар Туркманистон шароит фароҳам кард. 19 марти соли 2012 дар душанбе расмӣ ифтитоҳи китобхонаи миллии Тоҷикистон барпо шуд. бинои бо ҳашамати 9 қабата дар маркази пойтахт гуфта мешавад бо харҷи $40 миллион бунёд шуд ва манбаи ҳифзу истифодаи садҳо ҳазор китоб гардид. аммо ба иллати камии китоб дар оғоз аз аҳолӣ даъват ба амал омад ки китобҳои зиёдатии худро ба китобхонаи миллӣ тақдим намоянд. صبح امروز در بانک‌های تجارتی تاجیکستان 1000 روبل روسی به 114-115 سومانی برابر است. $100 آمریکایی تا 954-956 سومانی ارزش دارد. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای 19 مارس چنین تعیین شده است.
بینندگان عزیز، به پایان برنامه نویدی بامدادی رسیدیم. خبرهای از این بیشتر رو در سامانه رادیو آزادی با نشانی azadi.org و صحیفه های ما در شبکه‌های اجتماعی پیدا کنید. خدا نگهدارتان.